چرا هر ایرانی باید به تحولات قفقاز، خصوصا تحولاتی که از حدود 4-5 سال پیش در منطقه شروع شده و ادامه داره، باید حساس باشه؟ خیلی از دوستان این سوال از من میپرسند. پاسخ اینه که جنس تحولات زاری قفقاز از نوع تکانه‌های تاریخی، مهمترین ویژگی تکانه‌های تاریخی اینه که تبعات، پیامدها و نتایج منفی آنها صرفاً به اون دوره محدود نمیشه، بلکه تکانه‌های تاریخی پیامدهای 100 ساله یا بیشتر از خود بر جا می‌گذارند. ما در حدود 200 سال گذشته با 3 تکانه تاریخی در قفقاز مواجه بودیم و اون چیزی که امروزه با مدیریت ناتو و انگلستان و کارگزاری باکو و آنکارا و رژیم صهیونیستی در منطقه جلو میره، تلاش زپه ضد ایرانی برای در واقع اجرای تکانه چهارمه. چهار پس تکانه به نوعی در واقع تکانه ضد ایرانی در قفقاز از 200 سال گذشته تا الان شکل گرفته و در حال شکل گیریه. اولین تکانه تاریخی در واقع همون قراردادهای گلستان و ترکمنسای در 1813 و 1828 میلادی بود که در آن ده ها هزار نفر ایرانی شهید شدند و علارغم مجاهدت‌های فراوان، قفقاز عزیز و سرزمین تاریخی در واقع ایران از مام وطن در واقع جدا شد. این اولین تکانه تاریخی بود که مهمترین ویژگی اون در واقع بحث ژئوپلیتیکی بود، اگرچه مباحث طبیعتاً ژئوکالترال، فرهنگی، تمدنی و ژئواکونومیکی هم داشت. دومین تکانه تاریخی برمیگرده به سال 1918، یعنی زمانی که مساواتیان وابسته به ترکیه عثمانی، آقای محمد امین رسولزاده، با سرقت نام تاریخی آذربایجان ایران اون رو بر اسم آران، یعنی جایی که در طول تاریخ به عنوان آران یا آلبانیای قفقاز بر اساس اسناد متعدد تاریخی، اسناد یونانی، اسناد روسی، اسناد انگلیسی، اسناد فارسی، این منطقه نامش آران و آلبانیا بوده، توسط مساواتیان در واقع با اسم آذربایجان یک جمهوری در واقع اونجا از 1918 تا 1920 با حمایت عثمانی تشکیل میدن، که همون زمان شیخ محمد خیابانی در تبریز در اعتراض به این سرقت اسم آذربایجان، نام آذربایجان رو به آزادستان در تبریز تغییر میده. خب مهمترین ویژگی این تکانه دوم چی بوده که تا الان تبعاتش وجود داره؟ مهمترین ویژگیش در واقع بحثای ژئوکالترال و باز بحثای ژئوپلیتیکی و سیاسی بوده. در تکانه سوم که در جنگ جهانی دوم و همزمان با اشغال شمال ایران توسط روسا و جنوب ایران توسط انگلیسی ها رخ میده، شاهد میشیم که بر اساس اسنادی که امروز در واقع از آرشیوهای شوروی به دست اومده، فرقه دموکرات آذربایجان به رهبری پیشوری توسط در واقع استالین و میرزعفر باقروف در باکو پایه‌گذاری میشه و اونجا شاهد هستیم که در این تکانه سوم که دنبال جدایی طلبی به نفع شوروی هست، شاهد هستیم که نام آذربایجانی که در واقع قبلا در تکانه دوم به سرقت رفته، در این تکانه شاهد دو تا زل میشه. یک زل آذربایجان جنوبی و زل دوم آذربایجان شمالی، توسط اداره تبلیغات سیاسی ارتش سرخ در روزنامه وطن یولوندا. یعنی در این تکانه ما شاهد هستیم که در واقع در ادامه تکانه دوم یک پیامدهای ژئوپلیتیکی و ژئوکالترال ایجاد میشه که هدفش اینه که در واقع بعد از جدایی قفقاز بحث در واقع تجزیه رو بیاره به سمت شمال غرب ایران تا به نوعی منافع شوروی در اون مقطع احقاق پیدا بکنه. خب
الان تحرکاتی که داره مطرح میشه در قالب دالان تورانی ناتو و جنس تحولاتی که هست از نوع تکانه چهارمیه. از این منظر هست که وقتی صحبت از دالان زعلی زنگزور میشه، دالان زعلی زنگزور یعنی یک چلمه رمز از سوی انگلستان برای تجزیه ایران که باکو و آنکارا نقش کارگزاری رو برای اون ایفا میکنن. این تکانه برخلاف تکانه های در واقع گذشته تقریبا همه پیامت های ژئوپلیتیکی، ژئواکونومیکی و ژئوکالچورال را یکجا با هم داره. یعنی هم صدمات متعددی از مبحث انرژی ترانزیت میتونه در صورت اجرا به ایران و البته به روسیه و چین وارد بکنه، هم از منظر فرهنگی و تمدنی و مذهبی، چون یکی از اهداف دالان تورانی ناتو و یکی از اهداف در واقع مجریان تکانه چهارم تاریخی در قفقاز شیعه زدایی در قفقاز هست، شیعه ستیزی در قفقاز هست که بعد از زنگ دوم قره‌باغ داریم قراین اونو میبینیم. ضمن این که با توجه به این که بحث تجزیه ارمنستان و بعد از اون در واقع دامن زدن در واقع مباحث تجزیه طلبی در منطقه دنبال میشه، این تکانه واجد ویژگی‌های ژئوپلیتیکی هست. به خاطر همینه که امروز همه ایرانی‌ها باید به این موضوع حساس باشن. ما در تکانه چهارم هم با ایران زدایی از منظر تاریخی و تمدنی و فرهنگی و ملی در قفقاز مواجه هستیم، هم با اسلام زدایی و شیعه ستیزی در قفقاز مواجه هستیم و طبیعتاً برای جلوگیری از این فتنه پیچیده تکانه چهارم در قفقاز همه ایرانی ها باید حساس باشند و همه ایرانی ها خصوصاً آذری های غیور باید به رسالت تاریخی خودشون که صیانت از مرزهای هویتی، معنوی و فرهنگی و تمدنی و جغرافیایی ایران در قفقاز هست عمل بکنند.